سلام به همگی. تا حالا براتون پیش اومده که یکی توجهتون رو جلب کنه ولی خب ندونین چطوری باید سر صحبت رو باهاش باز کنین، انگار یه دیوار نامرئی جلوتونه. امروز میخوایم دقیقاً بریم سراغ روانشناسی پشت این ماجرا و ببینیم با چند تا تکنیک خیلی ساده چطوری میشه این دیوار رو برای همیشه خراب کرد. خب اصلا مشکل کجاست؟ خیلی از ما فکر می‌کنیم بعد یه جمله شروع فوق‌العاده و بی‌نقص پیدا کنیم. اما میدونین اصل قضیه اصلا این نیست. کلید ماجرا فرستادن سیگنال درسته. از دید روانشناسی خیلی از آقایون به خاطر ترس از اینکه مزاحم به نظر برسن یا رد بشن واقعا منتظر چراغ سبز میمونن. یه جورایی انگار منتظر یه اجازه هستن تا قدم اول رو بردارن. خب پس بیایم با اولین و شاید بشه گفت مهمترین قدم شروع کنیم. دعوت غیر کلامی. یعنی قبل از اینکه حتی یک کلمه حرف بزنین، کل ماجرا اینه که به طرف مقابلتون این حس راحتی و امنیت رو بدین که خودش تشویق بشه بیاد سمت شما. ببینین این راهنما روی یه نکته خیلی کلیدی تاکید میکنه. خیلی از آقایون منتظر یه جور مجوز نامرئی ان تا بیان جلو. تماس چشمی خیلی خوبه، یه حس ارتباط و امنیت اولیه ایجاد میکنه. ولی قوی‌ترین ابزار شما یه چیز دیگه است. یه لبخند ساده، یه لبخند واقعی میتونه تمام تردیدهای طرف مقابل رو از بین ببره. پیامش خیلی واضحه. هی مشکلی نیست، میتونی بیای جلو. حالا فرض کنیم میخوایم یکم مستقیم‌تر عمل کنیم. یه تکنیک خیلی جالب هست به اسم تکنیک موج. یه روش 3 مرحله‌ای خیلی ساده و با ریسک تقریباً 0 که دیگه جای هیچ شک و شبهه‌ای باقی نمیذاره. در واقع شما با این کار یه اشاره مستقیم و خیلی دوستانه میکنین که معنیش اینه بیا اینجا حرف بزنیم. این جمله دقیقاً میزنه به هدف. ببینین کل روانشناسی این موضوع همینه. اصلا بحثی نیست که شما تهاجمی باشین، نه. بحث اینه که یه چراغ سبز واضح نشون بدین. این بهمون یادآوری میکنه که تردید یه مرد اغلب به این معنی نیست که علاقه‌ای نداره، بلکه به این معنیه که خب مطمئن نیست که شما هم علاقه‌مند هستین یا نه. خیلی خوب، تا اینجا عالی پیش رفتیم. فرض کنیم طرف مقابل چراغ سبز رو گرفته و اومده جلو. حالا چی؟ چطوری اون سکوت اولیه رو بشکنیم و یه مکالمه واقعی رو شروع کنیم؟ اونم بدون اینکه حس بدی بهمون دست بده یا معذب بشیم. اینجا یه ترفند روانشناسی فوق‌العاده وجود داره. درخواست یه لطف ساده. وقتی شما از کسی یه کمک کوچیک میخواین، یه اتفاق جالب توی مغزش میفته. ناخودآگاه با خودش فکر میکنه خب من که دارم به این آدم کمک میکنم پس حتما ازش خوشم میاد دیگه. این کار به اون شخص حس مفید بودن میده و یه ارتباط مثبت و فوری بین شما ایجاد میکنه. مثلا فکر کنین توی یک کافی شاپ هستین. خیلی راحت میتونین بگین ببخشید میشه فقط 2 ثانیه حواستون به کتم باشه؟ مرسی. همین. یه شروع کاملا طبیعی بدون هیچ استرسی. این خودش در رو برای تشکر دوباره و شروع یک گپ کوچیک باز میکنه. یا مثلا توی یه رستوران میتونین ازش نظر بخواین. وای من موندم چی سفارش بدم. به نظرتون استیکش بهتره یا سوشی؟ با این کار شما اون شخص رو درگیر یه تصمیم گیری کوچیک و بی خطر میکنین. این بهش حس مهم بودن و مشارکت میده و یخ بینتون رو آب میکنه. خب عالیه. شما سر صحبت رو باز کردین و دارین حرف میزنین، ولی سوال اصلینه از کجا بفهمیم که اونم واقعا علاقه‌منده یا فقط داره از روی ادب جواب میده. خوشبختانه منبع ما یه چکلیست خیلی واضح برای این کار داره. این مقایسه کنار هم همه چیز رو روشن میکنه. خوب دقت کنین، سمت چپ نشانه‌های علاقه‌مندی رو داریم. بدنش به سمت شماست، ازتون سوال میپرسه، سعی میکنه بخندونتون. اما سمت راست کاملاً برعکسه. به اطراف نگاه میکنه، جوابای کوتاه و یک کلمه‌ای میده، هی گوشیشو چک میکنه. اینا سیگنالای خیلی واضحی هن که بهتون میگن قضیه از چه قراره و آیا ارزش ادامه دادن داره یا نه. نکته اصلی هم همینه. وقتی یه مرد واقعاً علاقه‌مند باشه، لازم نیست شما حدس بزنین. تمام وجودش این علاقه رو نشون میده. زبان بدنش، سوالاش، انرژیش، همه چیز داد میزنه. جالبه بدونین این منبع 13 تا نشونه مشخص رو لیست کرده. 13 تا. پس فقط کافیه یکم حواستون جمع باشه و این سیگنالا رو دریافت کنین. و حالا میرسیم به مرحله آخر. همه چی خوب پیش رفته، سیگنالا مثبته. حالا چطور میشه این گفتگوی خوب رو یه قدم جلوتر برد و به یه قرار احتمالی تبدیل کرد؟ چطوری با اعتماد به نفس کارو به گرفتن شماره تلفن برسونیم؟ منبع پیشنهاد خیلی هوشمندانه داره.
به جای سوال پرسیدن از یه جمله خبری مستقیم ولی خودمونی استفاده کنین. مثلا میدونی تو خیلی باحال به نظر میرسی. باید یه بار با هم بریم بیرون. دقت کردین؟ این یه سوال نیست، یه پیشنهاده. همین تفاوت کوچیک کلی اعتماد به نفس رو منتقل میکنه. جادوی قضیه دقیقاً همینجاست. این رویکرد تمام اون فشار و حس رسمی درخواست قرار گذاشتن رو از بین میبره. به جاش اون رو تبدیل میکنه به یه پیشنهاد دوستانه و باحال برای یه کار سرگرم کننده. اینجوری ترس از رد شدن که برای هر دو طرف وجود داره تقریباً به صفر میرسه. یه مثال عالی دیگه هم هست که خیلی خوب کار میکنه. وای دوستان دارم منو میکشم بریم، ولی حیف شد بیشتر نتونستیم حرف بزنیم. انقدر تحت تاثیر قرار گرفتم که یادم رفت شماره‌تو بگیرم. ببینین این جمله چقدر هوشمندانه است. هم تعریف میکنه، هم یه حس فوریت ایجاد میکنه و هم با یه شوخی کوچیک توپو میندازه تو زمین طرف مقابل تا شماره‌شو بده. خیلی کم فشار و جذابه. ببینین در نهایت تمام این تکنیک‌ها یه هدف دارن. اینکه شما رو توانمند کنن. اینکه بهتون ابزار و اعتماد به نفس بدن تا ارتباطاتی رو که دوست دارین خودتون بسازین و منتظر شانس نمونین. پس سوال آخر اینه: اگه ارتباط برقرار کردن یه مهارته، شما آماده شروع چه مکالمه‌ای هستین؟